سلام دوباره، خوش آمدین. همکار ما سمیر صدیقی امروز رفته به یکی از گوشه های شهر رو قرار است که صحبت داشته باشیم. جایی که خانم ها خیلی دوست داره. اونجا کجا میتونه باشه؟ فقط خانم ها اگر پیسه یک افغانی هم پیدا بکنن میرن زرگری. خب خیلی اتفاقا من از اون خانم های هستم که یک افغانی که پیدا کنم میرم یک دو افغانی دیگه هم سرش خودم میرم، میرم لباس میخرم. آله تلاش ازی شده که لباس کمتر شوه و دمو انوری طلا و زیورات زیادتر شد. خب امروز سمیرم رفته به یک طلا فروشی، حتما دیگه تماس ما همراهش وصل شده، همکارا میشه که ما را وصل بسازین همراه با سمیر جان. سمیر سلام، صبح بخیر. سمیر جان صدای ما میشنوی؟ سلام همچنان به شما همکارای عزیز، صبح شما بخیر، آرزو میکنم که خوب باشین. بله کاملا صدایتون مشنوم. سمیر ما گفتم امروز خودت به طلا فروشی رفتی دیگه، منتظر یک چهره دیگه بودیم که یک تاج به سر بانی، یگان انگشتر مردانه بپوشی و همین چیزایی که جدیدن مود شده، به خصوص در عروسی ها که آدم میره میتونه چیزا رو خوب ببینه. فکر نکنم که تاج در سر بانن عروسا میمونن. نه شاید یک چند وقت بعد هم تو یک رواج شوه که مردم یک تاج بانن در شب عروسی، تاج طلا یا نه. همکار عزیز قسمی که میفهمین، بله ما اومدیم امروز به یکی از زرگریای شهر کابل و مریم جان قسمی که میفهمی دیگه خانما زیاد دوست دارن که بفهمن نرخ طلا چند است، امروز چند شده، کدام نوع طلا خوبش است، و مو خاطر ما آمدیم که نمی تمام سوالای شما حل شوه. خوب است، پس ما هم میشنویم. کسایی که امروز میرن به خرید نرخ نوع را میتونین که امی لحظه بفهمین که چند است و اون بکسک تونم بگیرید. بله خب دبتدا سلام علیکی را شروع میکنیم همراه دوستایی که اینم اینجا حضور دارن و مالک اینم دوکان هستن، بعد از باز میپردازیم به سوالای بعدی. سلام صبحتان بخیر. سلام برادر، خوب خیرت جانتان جور؟ تشکر، سلامت باشین، بخیر باشین. اسمتان اگه بگوین به من. محمد طاهر زاهرزاده، یکی از دوکانداران سرای شاهزاده. چطور خوب وزنش قافیه جور آمد؟ خب بسیار خوب، خوشحال شدیم. خب شما سه نفر در دوکان کار میکنید؟ ما هستم خورزاده، من همراه پسرم. رئیس شما هستین؟ بله بله. اگر بر ما بگوین که امروز نرخ طلا در بازار چند شده؟ کدام طلا رو میگین؟ طلای عربی، سنگاپور، مدراسی، کویتی؟ خب اول می سوال میپرسیم که در بازار امروز کابل یا افغانستان چند نوع طلا وجود داره؟ طلاهایی که در کابل فعلا به فروش میرسه طلای روسی هست، طلای ایرانی هست، سنگاپوری، کویتی، مدرسی و طلای وطنی کم. اینی خرابی است که طلای وطنی کم. در بین از این طلا کدام نوش خوبتر است؟ یعنی اصل از به طلای مردم ما و شما؟ کیفیت بالا را که دارد طلای مصری و طلای کویتی است که عیارشان 880 است، یعنی 21 خالص. و سوال دیگه ای که چرا در افغانستان، در خود افغانستان ما شما طلا نیست، کم است؟ طلا داریم، طلا داشتیم از سابق، هم طلایی که با وجود می آمد هم از دریای کوکچه طرف سمت بدخشان است و فعلا طلاهایی که می آین مکمل یا از ایران می آین یا از پاکستان می آین یا از طرف دبی می آین. امی طلای مصری و کویتی بالعموم ساخت دبی می باشه که در بازار کابل به فروش می رسه. بیشتر طلای کجا به فروش می رسه؟ امی طلای مصری و سنگاپور، کویت، بله هم که یک گرامش در بازار کابل به مبلغ 3000 افغانی امروز نرخ بازار است. یعنی عالی ترین طلا طلای سنگاپوری است. ما میره شنیدیم خانم ها وقتی که میان زیادتر طلای سنگاپوری را پرسان میکنن. سنگاپوری، مصری، کویتی. خب امروز تمام مردم ما غریب شدن و توانایی زیر ندارن که بیان طلا بخرن. شما چطور به این مشکل مواجه نمیشن وقتی که فروش نمی باشه، کاروبار نمی باشه؟ فروشات ما تقریبا 100% که بود فعلا در 50% رسیده. در حساب فروشات ما به حد به اندازه، یعنی براتون بگویم به حد به اندازه برای تمام بازار بر شکست است. خلاص گپ، باز از ما دکان خوب است، یک ذره در نوش بازار است، فروشات ما بد نیست،
و نظر به فروشات که براتون بگم، فروشات ما هتر است که تقریبا اگر سابق ما فروش می داشتیم روزانه 5 لک یا 6 لک آل فروشات داریم، روزانه 2 لک 50 هزار و در پولی هزی مردم از خرید کرده فروش زیادتر دارن. ما یعنی در طول روز از مردم اینقدر که سر مردم یعنی که زیاد بفروشین زیاد می خرین. البته زیاد خرید داریم، خرید ما زیادتر است. اگر بگوین که دمی سال نو شما چند کار کردین بگین بر ما. این اندازه تن معلوم نیست، چون دکانداری معلوم نیست، باشه روزی می باشه 1 لک 2 لک می باشه، روز 3 لک می باشه، روز 50 هزار می باشه، این کسی گفته نمیتونه. خب بسیار خوب است جان. مریم جان مشتاق، سمیر جان اگر بپرسی که خب طلاق است غمی ما میفهمم که در ذهن شما چه سوالا میگرده. امی طلاق گفتم من نرخش ثابت است و امی خود کسایی که طلاق فروشی میکنن اینا خودشان چقدر فایده میکنن به خاطر از اینکه خب بسیاری از کسا حتی که در طلاق فروشی هم میان چنه میزنن و یکمک میگن امی نرخش بر ما کم کو. آیا اینا میتور اصلا امکان داره که نرخ طلاق کم شه و اگر کم شه چقدر خود از اینا باز فایده میکنن؟ خوب است مریم جان، امی لحظه از استودیو بامداد پرسیدن گفتن که نرخ طلا خو ثابت است، ولی دوستای ما وقتی که میان به خریدن طلا گفت چنه میزنن، گفت شما بازی رو کم میکنین برشان نمیکنین، اگر کم کنین باز بر شما فایده میمونه نمیمونه؟ ما در هر گرم طلا تقریبا 40 افغانی 50 افغانی بیشتر فایده نداریم و این بازار کابل، بازار افغانستان، مردم کابل، مردم افغانستان به همی عادت کردن، باید است نرخا باید ثابت باشه، ثابت می بود، مگر هم جگره خدا مردم میکنن. خیناق مردم میگن طلا فروش ها پیسه دار می باشن. چی بگویم دیگه، یه چیز گفته نمیشه. خب یک چیز دیگر رو ما خبر دارم مریم جان، برای خودت بیشتر معلوم است که زمانی که خانوما من طلا میخرن اگر انگشتر باشه، اگر سید باشه، هر چیز باشه، نگینه می داشته باشه نه؟ باز شما امرای نگینه رو مفروشین. باز وقتی که پس بخرین شما میاین و نگینه رو اوسو مندازین، طلا رو طول میکنن میخرین. این دلیلش چی است؟ اجناس نگیندار چون نو می باشه وقتی که مفروشیم امرای نگینش و ممکن جنس نو میخریم از کمپانی ها امرای نگینش می باشه و روزی که پس مشتری می خواهد بوره به فروش برسانه چون مستعمل می باشه و نگین قیمت خدا داره، طلا قیمت خدا. به او خاطر در بلای ما هم نوشته است و براتون بگویم که نگینش کسرات می گیریم. بازنال کسایی که امو انگشته را خریده نگینش شما اصول می کنید به نظرتان نقص نمی کنن؟ طبعا نقص میکنن، طبعا نقص میکنن. مشتری ما که از شناخته و از خودگی میباشه، برای زیاد مشتری ما میگیم که جنسی که میگیرین کوشش کنین نگیندار نباشه، خود از اونا خوش میداشته باشن نگیندار و روزی که توان میاد توانشون قبول میکنن دیگه. این دیگه خیلی نگیندار دیگه نگیرین به خاطر از اینکه نقص میکنن. و یک چیز دیگه هم هست که شما وقتی که پس برای فروش میارن 20% کم میگیرین، اگر درباره ازی بگوین چی را؟ طلا را مثلا نه طلا را وقتی که انگشته را پس میارن بدون نگین وقتی که میخرین 20% پایانتر میخرین. طبعا وقتی که 1 گرم طلا را ما مفروشیم، مثال ما امروز 1 گرم طلای حربی را مفروشیم 2400 افغانی، این برای ما 2400 تمام نشده، 2350 یا 360 برای ما تمام میشه که ما را مفروشیم 2400 و روزی که میخریم یا مستعمل میباشه کونه میباشه باید کسرات را از او گرفته شوه، چون او را پس ما نمیتونیم در دکان به حساب نو بفروشیم، او باید آب شوه، ذوب میشه و اثر کارگر او را جور میکنه، چی در ایران باشه، چی در پاکستان باشه، چی در دبی باشه، کسرات داره. به او خاطر 20% میگم، باز 20% گرفتن همیشه 15% تا 10% مراحت مشتری هم میشه. طبعا تشکر، سلامت باشین. مریم جان ما دیگه امروز معذرت میخوایم که نمیتونیم از اینجا برای خود چیزی بیارم دیگه، خیر است به روزای بعد باشه. سمیر جان هفته بسیار قبل که رفته بودی یک دونه لباس خوش کرده بود کرم بر مریم میاریم که به سال نو بپوشه، حال امروز که در جای اصل رفتی میگی که چیز آورده نمیتونیم. خب تشکر میکنیم سمیر جان، از خودت برای دوست ما هم سلام برسان، در کار بارش هم برکت و امیدوار هستم که امروز فروشات خوب داشته باشم. بسیار تشکر میکنیم سمیر جان، سلامت باشین، بخیر باشین. همچنان از شما تشکر، امیدوار هستم سوالایی که در ذهن تمام بیننده‌های عزیز ما در قسمت اطلاع بود حل شده باشه. همکار ما امروز سمیر جان صدیقی هم
سری زده بود به گوشه از شهر کابل و در رابطه با زرگری و طلافروشی که همون سوالاتی که نزد ما بود نزد شما بود اونا را هم از امی دکاندار پرسیدن و امیدوار هستم که دیگه هیچ کس ما هیچ دکاندار ما شکایت از این نداشته باشه که کارم خوب نیست و دعا میکنیم که بخیر سال خوب سال 91 برای تمام مردم افغانستان باشه. میریم به طرف همکارای ما در بخش استودیوی خبر، دوباره برمیگردیم در ادامه برنامه بامداد امروز.